اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الف لام را. کتاب انزلناه الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم الى صراط العزیز الحمید. الف لام را. این کتابی است که بر تو ای پیامبر نازل کردیم تا مردم را به فرمان پروردگارشان از تاریکی ها به سوی روشنایی درآوری، به سوی راه خداوند پیروزمند ستوده. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شدید. همان خدایی که آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن اوست و وای بر کافران از عذاب سخت. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعید. همانا کسانی که زندگی دنیا را بر آخرت ترجیح می‌دهند و مردم را از راه خدا باز می‌دارند و کجی و انحراف آن راه را می‌خواهند، اینان در گمراهی دوری هستند. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ما هیچ پیامبری را مگر به زبان قومش نفرستادیم تا حقایق را برای آنها بیان کند، پس خداوند هر کس را بخواهد گمراه می سازد و هر کس را بخواهد هدایت می کند و او پیروزمند و حکیم است. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. و به راستی ما موسی را با نشانه‌های خود فرستادیم و به او دستور دادیم که قومت را از تاریکی ها به روشنایی بیرون آر و ایام الله را به یادشان آور. بیگمان در این امر برای هر صبر کننده شکرگزاری نشانه‌هایی است. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ أَنْجَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ. و ای پیامبر، به یاد آور هنگامی که موسی به قومش گفت نعمت خدا را بر خود به یاد آورید چون شما را از چنگال فرعونیان نجات داد که به بدترین عذابها شما را عذاب می کردند، پسرانتان را سر می بریدند و زنانتان را زنده می گذاشتند و در این امر از جانب پروردگارتان برای شما آزمایش بزرگ بود. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ.
و به یاد آورید هنگامی را که پروردگارتان اعلام کرد که اگر شکر گزاری کنید یقینا نعمت خود را به شما افزون می‌دهم و اگر کفران کنید بیگمان عذاب من سخت است. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حمید. و موسی به آنها گفت اگر شما و همه مردم روی زمین کافر شوید پس به خداوند هیچ زیانی نمیرسد، بیگمان خداوند بی نیاز و ستوده است. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. آیا خبر کسانی که پیش از شما بودند مانند قوم نوح و عاد و ثمود به شما نرسیده است و خبر کسانی که پس از ایشان بودند که جز خداوند آنان را نمی شناسد؟ پیامبرانشان با دلایل روشن به سوی آنها آمدند، پس آنها دستانشان در دهانهایشان گرفتند و گفتند ما به آنچه شما فرستاده شده اید کافریم و ما نسبت به آنچه ما را به سوی آن فرامی خوانید سخت در شک و تردید هستیم. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. پیامبرانشان گفتند آیا در وجود خدا آفریننده آسمان ها و زمین شک است؟ او شما را فرا می‌خواند تا گناهانتان را برایتان بیامرزد و شما را تا مدت معینی مهلت دهد. آنها گفتند شما جز بشری همانند ما نیستید، می‌خواهید ما را از آنچه که نیاکانمان می‌پرستیدند باز دارید، پس معجزه و دلیل آشکاری برای ما بیاورید. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. پیامبرانشان گفتند ما جز بشری همانند شما نیستیم، ولیکن خداوند بر هر کس از بندگانش که بخواهد منت می‌گذارد و ما هرگز نمی‌توانیم که معجزه‌ای جز به فرمان خدا برایتان بیاوریم و مؤمنان باید بر خدا توکل کنند. وما لنا ألا
نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوکلون. و ما را چه شده است که بر خدا توکل نکنیم در حالی که ما را به راه‌هایمان هدایت فرموده است و مسلماً ما بر آزارهایی که به ما میرسانید صبر خواهیم کرد و توکل کنندگان باید تنها بر خدا توکل کنند. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. و کسانی که کافر شدند به پیامبرانشان گفتند ما قطعا شما را از سرزمین خود بیرون خواهیم کرد یا اینکه به آیین ما بازگردید. پس پروردگارشان به آنها وحی فرستاد که یقینا ستمگران را نابود خواهیم کرد. ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامی و خاف وعید. و شما را بعد از آنها در زمین سکونت خواهیم داد. این وعده برای کسی است که از وقوف در پیشگاه من بترسد و از وعید من بیمناک باشد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنید. و پیامبران از خدا طلب فتح و پیروزی بر کفار کردند و سرانجام هر گردنکش و ستیزجو ناکام شد. من ورائه جهنم و یسقى من ماء صدید. پشت سرش جهنم است و از آب چرک و خون نوشانده شود. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غلیظ. که جرعه آن را می نوشد و نمیتواند آن را به آسانی فرو برد و مرگ از هر سو به سراغ او می آید در حالی که او نخواهد مرد و عذاب سختی در پیش رو دارد. مثل الذين كفروا بربهم اعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعید. وصف کسانی که به پروردگارشان کافر شدند اعمالشان همچون خاکستر است که تند بادی در یک روز طوفانی سخت بر آن وزیده باشد. توان نگه داشتن آنچه را که به دست آورده اند ندارند و این همان گمراهی دور است. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد. ای انسان، آیا ندیدی که خداوند آسمانها و زمین را به حق آفریده است؟ اگر بخواهد شما را میبرد و خلق جدیدی می آورد. وما ذلك على الله بعزیز. و این کار بر خداوند دشوار نیست. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا
فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محیص. و در روز قیامت همگی در پیشگاه خداوند حاضر و آشکار شوند. پس در این هنگام ضعیفان به مستکبران میگویند همانا ما پیرو شما بودیم، پس آیا می توانید چیزی از عذاب خدا را از ما دفع کنید؟ آنها گویند اگر خداوند ما را هدایت کرده بود ما نیز شما را هدایت می کردیم. چه بیتابی کنیم و چه صبر نماییم برای ما یکسان است، هیچ گریزگاهی برای ما نیست. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. و چون داوری و کار تمام شود شیطان گوید بیگمان خداوند به شما وعده حق و راستین داد و من به شما وعده دادم آنگاه خلاف وعده کردم. من بر شما هیچ تسلطی نداشتم جز اینکه دعوتتان کردم و شما دعوت مرا پذیرفتید، پس مرا سرزنش نکنید و بلکه خیش را سرزنش کنید. نه من فریاد رس شما هستم و نه شما فریاد رس من. همانا من از این که مرا پیش از این شریک خدا ساختید بیزارم. بیگمان برای ستمکاران عذاب دردناکی است. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. و کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند به باغهای بهشتی درآورده میشوند که نهرها از زیر درختان آن جاری است. به فرمان پروردگارشان جاودانه در آن میمانند و تحیت آنها در آن سلام است. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. آیا ندیدی که خداوند چگونه مثل زده است؟ کلمه طیبه همچون درخت طیبه و پاکی است که ریشه آن در زمین ثابت و شاخه‌اش در آسمان است. تؤتی اکلها كل حین بإذن ربها
ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. هر زمان و فصلی میوه خود را به فرمان پروردگارش میدهد و خداوند برای هدایت مردم مثلها میزند، باشد که متذکر شوند. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. و مثل کلمه خبیث همچون درخت پلید و ناپاکی است که از زمین برکنده شده و هیچ قرار و ثباتی ندارد. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. خداوند کسانی را که ایمان آوردند با گفتار ثابت در زندگی دنیا و آخرت پایدار می‌دارد و ستمکاران را گمراه می‌سازد و خداوند هرچه بخواهد انجام می‌دهد. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. آیا ندیدی آن کسانی را که شکر نعمت خدا را به کفران تبدیل کردند و قوم خود را به سرای نابودی کشاندند؟ جهنم یصلونها و بئس القرار. که همان جهنم است که آنها به آن درآیند و بد قرارگاهی است. وجعلوا لله اندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. آنها برای خداوند همتایانی قرار دادند تا مردم را از راه او گمراه کنند. بگو چند روزی بهره گیرید، پس یقیناً بازگشتتان به سوی آتش است. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. به بندگان من که ایمان آورده اند بگو نماز را برپا دارند و از آنچه به آنها روزی داده ایم پنهان و آشکار انفاق کنند، پیش از آن که روزی فرا رسد که در آن نه خرید و فروش است و نه دوستی. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. الله همان کسی است که آسمان ها و زمین را آفرید و از آسمان آبی گوارا نازل کرد، پس با آن آب میوه های گوناگون برای روزی شما از زمین بیرون آورد و کشتی ها را برای شما مسخر گرداند تا به فرمان او در دریا روان باشد و نهرها نیز برای شما مسخر گرداند. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين
وسخر لكم الليل والنهار و خورشید و ماه را که پیوسته در گردشند برای شما مسخر ساخت و شب و روز را نیز برای شما مسخر گرداند. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. و از هرچه از او خواستید به شما ارزانی داشت و اگر بخواهید نعمتهای خدا را بشمارید نمی توانید آن را بشمارید. بیشک انسان ستمگری ناسپاس است. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ. و به یاد آورید چون ابراهیم گفت پروردگارا این شهر را مکان امن قرار بده و مرا و فرزندانم را از آنکه بت‌ها را پرستش کنیم دور بدار. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. پروردگارا بیگمان آنها بسیاری از مردم را گمراه ساختند، پس کسی که از من پیروی کند بدون شک او از من است و کسی که از من نافرمانی کند بیگمان تو آمرزنده مهربانی. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. پروردگارا من برخی از فرزندانم را در وادی خشک و بی آب و بی گیاه نزد خانه گرامی تو ساکن ساختم. پروردگارا تا نماز را برپا دارند پس تو دلهای گروهی از مردم را به آنها مایل بگردان و از میوه ها به آنها روزی ده باشد که آنان سپاس گذارند. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. پروردگارا تو میدانی آنچه را که ما پنهان میکنیم و آنچه را که آشکار میسازیم و چیزی نه در زمین و نه در آسمان بر خداوند پوشیده نمیماند. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. ستایش از آن خداوند است که در سن پیری اسماعیل و اسحاق به من عطا فرمود. مسلماً پروردگار من شنوندی دعاست. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. پروردگارا مرا بر پادارنده نماز قرار بده و از فرزندانم چنین فرما. پروردگارا و دعای مرا بپذیر.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. پروردگارا مرا و پدر و مادر مرا و مؤمنان را در روزی که حساب برپا می شود بیامرز. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار. و گمان مبر که خدا از آنچه ستمکاران میکنند غافل است، نه بلکه کیفر آنها را برای روزی که چشمها در آن خیره میشوند به تأخیر میافکند. مهطعین مقنعی رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. شتابان سرها رو به بالا گرفته و چشم بر هم نمیزنند و دلهایشان فرو ریخته و خالی است. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال. و ای پیامبر مردم را از روزی که عذاب به سراغشان می آید بترسان. آنگاه آنان که ستم کرده اند گویند پروردگارا ما را تا یک مدت نزدیک و کمی مهلت بده تا دعوت تو را اجابت کنیم و پیامبران را پیروی نماییم. به آنان گفته می شود آیا شما نبودید که پیش از این سوگند یاد می کردید که هیچ فنا و زوال برایتان نیست؟ وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. و در مسکن کسانی که به خویشتن ستم کردند ساکن شدید و برای شما روشن شد که با آنها چگونه رفتار کردیم و برای شما مثلها زدیم. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. و به راستی آنها نهایت مکر خود را به کار بردند و همه مکرشان نزد خدا آشکار است و هرچند که با مکرشان کوه‌ها از جا کنده شود. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. پس گمان مبر که خداوند وعده ای را که به پیامبرانش داد خلف وعده کند. بیگمان خداوند پیروزمند انتقام گیر است. یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. روزی که این زمین به زمین دیگر و آسمانها به گونه ای دیگر مبدل می شود و آنها همگی به پیشگاه خداوند یکتای قهار ظاهر و آشکار می شوند. و ترى المجرمین یومئذ مقرنین فی الاصفاد. و در آن روز مجرمان را دست و پا به هم بسته در قلها می بینی. سرابیلهم
من قطران سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار. جامهایشان از قطران است و چهرههایشان را آتش جهنم می پوشاند. لیجزی الله كل نفس ما كسبت إن الله سریع الحساب. تا خداوند هر کس را به سزای آنچه کرده است کیفر دهد، همانا خداوند سریع الحساب است. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. این قرآن پیامی برای مردم است و تا بدان هشدار یابند و تا بدانند که او معبودی یکتاست و تا خردمندان پند گیرند.